کسی که در حسد مبتلا شد، یکی از کارهای حسود حسادت ای بود در صدر اسلام که علی علیه السلام تنها بود. و حسد دو قسم است. یک حسد نادان افراد ها، شما در حسد مبتلا هستید، گرفتار هستید، جلس میشید از اطرافیان خود. این رو فقط indirectly که استعمالی وجود ما پیدا میشه. یک است حسد فتنه گر و تا حسدهای فتنه گر باشه و حسدهایی که نادان بود از حسدهای نادان استفاده مونه، سوسایتی را به هم میزنه، جامعه را به هم میزنه و از بین دوریا ایجاد کنه. امی طریق صدر اسلام چون که شب قدر نزدیک است، ما باید در مظلومیت علی علیه السلام را بفهمیم که چرا خاندان اهل بیت و خصوصا چرا علی 25 سال ای مظلوم ماند. کسی که در حسد مبتلا میشه و گناه را خیال نکنی که خدا گفته بس این گناه نکن، گناه کبیره، نه، بسیار امپکت امو ریزلت خطرناک منی سوسایتی پیار میشه، ظاهر میشه. کسی که در حسد مبتلا میشه ما بین حق و ما بین باطل خود در وسط قرار میده. نه باطل را کسی طرف شی مورد، نه طرف مثلا حق مورد. خود میگه ما خوبم، ما بسیار I have a good analysis about the society, about the problem of society, about the atmosphere of society مثلا انگلیسی زیاد میگه about the circumstances of the society. Ma, I know better than the other peoples. کسی که در حسد مبتلا است، ما در وسط قرار میدم، ما باطل را کار ندارم، ما حق را کار ندارم. این میدونم در ولایت علی علیه السلام. لذا در صدر اسلام شما تو که یک بنده خدا بود سعد بن ابی وقاص. بابی اسکی بود سعد بن ابی وقاص؟ عمر سعد بن ابی وقاص آقای خادم بود، کسی بود که در اولین تیر اسلام را سعد بن ابی وقاص طرف کفار زد. صحابی رسول خدا بود. و امی در فرزند چی عمر بن سعد در سرزمین کربلا طرف خیمه های امام حسین اولین تیر زد. گفت آگاه باشین که اولین تیر را طرف خیمه های حسین علیه السلام عمر سعد در میزنه. این پسر از کیه؟ سعد بن ابی وقاص. سعد بن ابی وقاص او فردی است که در اولین تیر طرف کفار زده. این بسیار عجیبه. این بسیار جایی کنسرن است، انسان جایی نگران است که انسان باید توجه کنه. آینده از ما شما، فیوچر از ما شما معلوم نیه. اگر ما در مرضها کست مبتلا بود. در جنگ خیبر خبر است در جنگ خیبر پرچم را دست کی داد؟ جنگ خیبر پرچم را رسول خدا علی علیه السلام داد. سعد بن ابی وقاص که در حسد مبتلا شد این جنگ شروع شد. گفت پرچم را من میدی. پرچم من میدی. رسول خدا گفت پرچم را سبا در دست کسی میدون که خدا و رسول از او راضی باشه. خدا و رسول از دست از او راضی باشه. پرچم در دست علی علیه السلام. در سوره داستان سوره توبه که در منی عرب ها وقتی که قرآن شما گوش کردید دیگه اونها شعر شاعری زیاد خوب میخواند. عرب ها وزن چی قافیه چی مصرهای بسیار بلند. در مقابل چه قرآن که نازل شد سوره توبه را که رایی کرد به طرف کفار یک عده را رایی کرد. شما ریشه ها را توقین عده را رایی کرد که باری سوره توبه را ببر به طرف خانه خدا. از وسط را ای نفرها که رفت دوباره پیام رایی کرد رسول خدا نه واپس باید شما ورزه ازی کار نداریم بلکه ظرفیت سوره توبه را بردو کی است؟ علی علیه السلام را. خانه از ما خراب شد دیگه. در او حسد ایجاد میشه. امی کارها بود که بعد از خلیفه
قتل خلیفه دوم خب شورا جور شد. توجه کنید میخوایم اون ریشه رو بگم که امروز هم آیا امام زمان همین درسته؟ شورا درست شد. توجه کنید شورا درست شد برای خلیفه سوم که تاکه اوتینگ شونه VVIP افرادها آمدن که they cast یعنی میخواست they want to cast their vote رو بیندازن که خلیفه معین شونه. علی علیه السلام منیزی شورا منیزی VVIP سعد بن ابی وقاص هم بود. گفت سعد بن ابی وقاص آیا تو خبر نداری که حق ما هست؟ آیا تو من کنت مولا فهذا علی المولا خبر نداری؟ آیا تو یه نشنیدی که علی مع الحق والحق مع علی؟ گفت ندی. سعد بن ابی وقاص خدا نجات بده انسان تا حسد کی مبتلا میشه. سعد بن ابی وقاص علی را درو میگن که نه طرف باطل مورا نه طرف حق است بعد حق مردد منا ای علی رو گفت که قدر تو که شیفته خلافت استی. سعد بن ابی وقاص علی را درو میگن تو قدر خلافت رو خوش داری قدر تو کرسی رو خوش داری. ببین امات کو انداخت در جنگ سفین وقتی که علی علیه السلام خلافت ظاهری را قبول کرد یکی از افرادهایی بود امی سعد بن ابی وقاص که اولین تیر زده به طرف کفار علی را بیعت نکرد. در جنگ سفین علی علیه السلام امات که خلاف معاویه جنگ شروع کرد رایی کرد برای سعد بن ابی وقاص که سعد بن ابی وقاص بیا کمک ما. سعد بن ابی وقاص توقع ظالمان کسانی که در حسد مبتلا میشه در شک و تردید مبتلا میشه کسی که در حسد مبتلا گفت علی یک شمشیر مرا بدی شما کم تون درو بگم چون وقت نیه مرا یک شمشیر بدی که اون شمشیر it has the ability که است ایبل باشه که او حق و باطل تشخیص بده. عجیبه برای شمشیر که است درو باور کنه که ما شمشیر بده مرا تلوار بده که ما حق و باطل تشخیص بدم. لیکن علی درو کوی منا حق محض درو کوی منا شیر به طرف یزو نموره مگه علی ما قبل دیده بو کسم بیا طرف حق بیا مگه نوز وقت است ما باید it must be it is necessary for me to analyze more analyze کنیم باید ما باید زیادتر باید ما تجزیه کنیم که حق کجاست باطل کجاست. علی علیه السلام را مگر وقت بدی ما قبل نفهمیدم که معاویه ده حق است یا علی ده حق است. امام شرگوف برایش خطاب زد امام علی علیه السلام امام المذبذبین یک لیدر یک پیشوایی که در شک و تردید مبتلا است نه حق مفهمه نه باطل مفهمه